چه شکلیه. اگر بخواید ایمیل ارسال کنیم، اجازه خود ارسال ایمیل یکی از معضلات ها، چون احتمال وجود ارور برای روش هست. از کلاس system.net.mail.mailmessage یک نمونه میسازم با نام میل برابر با نیو میل. توی سازندش میگم از کی به کی، میگم از سایت اینفو ات اس اچ بی یو دات کام به کی. مثلا یه ایرور میسازم با نام ایرور هندلر ات یاهو دات کام، از کی به کی. بعد این میل سابجکتش چیه؟ میگم سابجکتش اینه ایرور این SHBU. بعد این میل در واقع قسمت بالا BCCش برای کی بره دیگه خواستم. بادیش چیه؟ میگم بادیش رو بذار سرور دات نه بعد get last error دات twistring. خب این میلی که داری میفرستی بادیش از چه نوعیه؟ بادی انکودینگش مستو نگه میدارم روش. از نوع انکودینگ انکودینگ دات UTF-8 ممکنه فارسی هم یه موقعی خواستم ایرور بده. بعد این میل is body html نه خواست که دیگه داشت که میتونستیم بگیم که متنش از نوع تکسته یه تعیین میکنه آیا این HTMLه که اون میدونی بچه اگر بگیم is body html اگه تگ بنویسیم رندر میشه تو میل، اگه ننویسیم همون الان نشون میده علامت ها رو. اوکی بگیم خیر body html نیست تا اون متن خراب نشن، توی خط باشن، تو خطای مختلف باشن. بعدش هم میل دات گزینه دیگه نه، مثلا خواستین اتچمنت هم بکنه بعد از کلاس اتچمنت کالکشن نمونه بسازین فایل رو بهش بدین براتون اتچ میکنه کار. خب حالا چی؟ حالا از کلاس smtp البته سیستم دات net.sm.mail.smtpclient یک نمونه میسازیم با نام sc برابر با new smtp client. بعد میگیم sc هاستمون کجاست، بچه این بعد دقیقا آدرس میل سرور هاستتون باشه. اصولا اینجوریه میل دات نام دامینتون دات کام. بعضی موقعا نه لوکال هاست باید بنویسیم، بعضی موقعا باید با پورت بنویسیم، بعضی موقعا باید آی پی بنویسیم. این از کجا باید بدونیم؟ از اون کس که داره به ما هاست میده، ازش بپرسیم که آدرس میل سرورمون کجاست بهمون میگه. بعضیشون هم خودشون حتی سمپل کد هم دارن تو زبانهای مختلف که چه شکلی باید میل بفرستن. بعد این اسیا بعضی موقعا نیاز به یوزرنیم پسورد دارن. اوکی پس بعد کردنشیالشون هم تنظیم بکنیم. تو کردنشیال باید ببینیم که چطور اتنتیکیت میکنیم منو با عنوان ارسال کننده از طریق ایمیل سرور. اگر رو لوکال هاست باشه به یوزر asp.net اجازه دادن که از طریق این ارسال بکنه. اگر لوکال هستم شروع سرور دیگه باشه باید یوزرنیم پسورد رد کنیم تا بتونیم کردنشیالش بکنیم، اعتبارش رو تعیین کنیم. دلیوری متدش هم که مشخص میکنه که چه جوری حالا ایمیلی که ارسال شد آیا هندل بشه یا هندل نشه. فقط دلیوریش به شما برنمیگرده، به اون میل سرورتون برمیگرده. این ما نمیتونیم با دات نت با این کلاس خودمون یه میل سرور بنویسیم. اوکی SSL ساپورت بکنه نکنه و نهایتاً پورتش و نهایتاً بچه ها سند چی؟ میل. این کل عملیات ارسال ایمیل در زبان دات نت